دروغ چرا؟ اولش خیلی برام لذت بخش بود، اما به مرور زمان فهمیدم ورزش برای من کسب مقام و قهرمان شدن نیست. پهلوانی و بزرگمردی باشه که همه ما ورزشکارا براش تلاش میکنیم. قهرمانی اون چیزی نبود که من رو نسبت به کاری که میکنم سیراب کنه. منی که هر وقت خشمگین بودم بیشتر و محکمتر تمرین میکردم تا حس خشمم کم. ایران بشناسیم تا قهرمان جهان بشیم. تماس کنین. نگران نباش. يدريك لعل الساعة قريب. یه مطلبی با شما صحبت کنم. در مورد چی؟ در مورد اتفاقی افتاده؟ نه اتفاقی نیفتاده. دیگه ایرم. فکر میکردم اون کامیونا میرن فرانسه. لینک به اینو بعداً باز میکنم. بده به من بده. اونا رو باز کن. من خودم باز کنم. ماشاءالله کودک در اون جفتک میزنه. والا معلوم. شرط بزنم. به به دایناسور